روستا همون حفظ کردنش خیلی ارزش. آجی حمام کجاه؟ همینه؟ چقدر جالب بود هشتی اینجوری هیچ وقت نمی‌شده اینا رو خراب نکرده به این خاطر حمام روستای قباد بزن حمام مال دوران صفویه است حمام دوران صفویه هست این ورودیشه که سرداغش میشه حمام دوران قشنگ‌تره جان حمام دوران قشنگ‌تره این ساختار قدیمیش مانده ببین چه به چه سبکی ساختنش از زیر اینا حرارت میکردیده این حجراش گرم بوده اینجا لباس گرمی بوده لباساشونو در میآورد دارن بازسازیش میکنن که الان اینطوری بهش میرسن درستشونن بازسازیش کنن چامایشی بهتر شه میبین همهاش هم با سنگ و مسائلی که اینجا بوده توی محل اینجا سنگ زیاد بوده همهاشون با سنگ درست کردن اینجا ببین اون بازشش بوده اینجا آب می آمده توش ببین از اون دوده دیدی آب از همون چیز آبه دیدی می آمده اینجا اینجا گرم خونش بوده اینجا سرد خونش بوده اینجا به دولت خزینه شده من خزینه شده آب این توی گرم شده بعد می آمده این بر ازش استفاده می کرده داشتن درستن چی اینجا حمام روستای قباد بزن هست که یک حمام قدیمی و سنتی و در دست مرمت و بازسازی هست. این نشان دهنده اینه که ایرانی ها بهداشتشون رو خوبی رعایت میکردن از زمان‌های قدیم هم حمام بوده. یا چقدر بهداشتی نگرش داشتن قدیمیش همین که حفظش کردن که حالا دیواراش هم خوب بوده خیلی جات مثلا ما جات خودمونم بود دیگه ولی خب همه رفتیم بردن دیگه نابودش کردن این سبت قدیم یعنی ساختار قدیمیش که چه واقعی واقع حیات ایرانی ها همین دیگه بود بیشترش هم میدونی همین که روستا حمام حفظ کردنش خیلی ارزش داره. خیلی روستاها دارن این حمامو ولی ولش کردن یا خرابش کردن ولی روستای قباد حمام
بازسازی بشه بازسازی شده شو بیاییم ببینیم. خدمت واسطه بودن روستا چیزی که اون نداشته باشه بالا 500 سال شاید این درخت اون